به نام خدا سلام عرض می کنم خدمت همه شما شاگردان عزیز. امیدوار هستم همگیتان خوب و صحتمند و سالم باشین، آماده یک درس جدید باشین. شاگردای عزیزی که در صف حضور دارین همگی خوب هستین، آماده درس جدید هستین؟ بسیار عالی. خوش آمدین به یک درس دیگه. ما در مضمون فیزیک در صنف 8 ما امروز به ادامه 4 درس قبلی خود درس 5 را در مضمون فیزیک در صنف 8 میخوانیم. قرار است با یک موضوع جدید و یک موضوع جالب و دلچسب آشنا شویم. البته مبحث ما مرتبط به درس قبلی ما می باشه و از همین ابتدا از شما میخوایم قلم کتابچه پیشتان بگیرین، نکات مهم و اساسی درس را یادداشت کنید. شاگردای عزیز، همین قسم ما به شما در درس قبلی کارخانگی داده بودم. امیدوار هستم کارخانگی را در کتابچه‌هایتان حل کرده باشین. شما شاگردای عزیز که در صنف هستین حتما کارخانگیتان را در ختم ساعت میبینم و قبل از شما میپرسم که در درس گذشته در کارخانگی درس قبلی که سوالی یا مشکلی نداره؟ نه خیر استاد. بسیار عالی. شاگردای عزیز، ما در درس قبلی در مورد، یا بهتر بگویم در درس های قبلی ما در مورد حرارت خواندیم. فهمیدیم که حرارت چی هست، تعادل حرارتی چی هست، انرژی داخلی که در اجسام وجود داره چی می باشه و همین قسم فهمیدیم که انرژی چگونه از یک نوع به نوع دیگه تبدیل میشه. در تعادل حرارتی فهمیدیم که هرگاه یک جسم گرم در تماس نزدیک با یک جسم سرد قرار بگیره، جسم گرم آهسته آهسته سرد میشه و جسم سرد آهسته آهسته گرم میشه. هدف از این مسئله چی است؟ هدف از این مسئله ای است که جسم گرم حرارت خود را به جسم سرد انتقال میده و جسم سرد سردی خود را به جسم گرم انتقال میده و در نتیجه همین انتقال حرارت یا تبادل حرارت تعادل حرارتی ایجاد میشه. تعادل حرارتی چه زمانی ایجاد میشه؟ زمانی که همین تبادل حرارت بین جسم گرم و جسم سرد به یک نقطه برسه که دیگه هر دو جسم، یعنی هم جسم گرم و هم جسم سرد به یک درجه حرارت معین برسه و دیگه بینشان انرژی حرارتی مبادله نشه. در نتیجه به همین قسمت یا به همین حالت دو جسم میگیم دو جسم در حالت تعادل حرارتی قرار گرفتن. یعنی چی؟ یعنی که دیگه بینشان انرژی ها یا انرژی های حرارتی، حرارت گرم و حرارت سرد تبادله نمیشه. از تبادل حرارتی یا از همین تعادل حرارتی بیشتر در علم فیزیک استفاده میشه. در ساختن ترمومترها هم از همین مسئله استفاده شده، قسمی که هرگاه شما یک ترمومتر را به تماس نزدیک یک جسم گرم قرار میتین یا در داخل یک جسم گرم قرار میتین، همین تبادل حرارتی صورت میگیره تا بالاخره سیماب یا همون مایعی که در داخل میله ترمومتر وجود داره حرکت کنه و یک درجه حرارت معین را به شما نشان بده. در درس های قبلی همین قسم با این موضوع هم آشنا شدیم که انرژی داخلی وجود داره در اجسام. یعنی اجسام که متشکل از ذرات می باشه، هر ذره دارای یک مقدار انرژی می باشه که همین انرژی داخلی زمانی که جسم گرم ساخته شود همین انرژی داخلی بیشتر میشه، زمانی که جسم سرد ساخته شود این انرژی داخلی کمتر میشه. زمانی که ما یک گروپ را روشن میکنیم و یا یک پکه را روشن میکنیم انرژی از یک نوع به نوع دیگه تبدیل میشه. چه قسمی؟ زمانی که شما گروپ را روشن میکنید در حقیقت شما انرژی برقی را به انرژی نوری تبدیل میکنید. اما اگر بالای گروپ دستتان را بگذارید یک مقدار داغی و یا گرمی را احساس میکنید. همین داغی و گرمی انرژی حرارتی ناخواسته ای هست که در جریان تبدیل شدن انرژی برقی به انرژی نوری ایجاد میشه. یا اگر شما پکه را روشن میکنید شما انرژی برقی را به انرژی حرکی تبدیل میکنید که پکه روشن میشه و هوای سرد تولید میکنه. اما اگر شما بالای همون قسمتی که موتور پکه وجود داره دستان را بگذارید باز هم احساس یک مقدار گرمی میکنید که همین گرمی انرژی حرارتی ناخواسته ای هست که در اثر تبدیل شدن انرژی برقی به انرژی حرکی ایجاد شده. شاگردای عزیز، یک مرور کوتاهی روز قبلی روی منابع انرژی هم داشتیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید.
تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. امروز بیشتر روی مسئله صحبت میکنیم. عنوان درس امروز ما منابع انرژی و از همه مهمتر انرژی آفتاب می باشه که این درستان شامل صفحه 6 و 7 کتاب فیزیکتان هست. اهداف ما در این درسی است که بفهمیم انرژی یا منابع انرژی با چند نوع می باشد، تفاوت بین منابع انرژی چی هست و انرژی آفتاب چه نوع منبع انرژی می باشد. بیاین پس در ختم این درس به اهداف خود برسیم. شاگردان عزیز، همون قسمی که شما میفهمید منابع انرژی به دو دسته اساسی و مهم تقسیم شده: منابع انرژی تجدید پذیر و منابع انرژی تجدید ناپذیر. منابع انرژی تجدید پذیر منابعی هستند که به خاطر تولید دوباره، به خاطر ایجاد دوباره و یا به خاطر تجدید دوباره شان به مدت زمان کمتری نیاز باشه. به طور مثال یک بند آب وجود داره و آب در پشت این بند جمع میشه، ذخیره میشه و زمانی که بند را رها میکنن و اگر بخوایم از همین بندهای آب برق تولید کنیم، انرژی برقی تولید کنیم، زمانی که بندها را باز میکنن همین آب با یک فشار و شدت زیاد به توربین های برق برخورد میکنه، توربین ها باعث تولید انرژی برق میشه. اما در فصل‌های از سال هم وجود داره که مقدار آب در پشت بند کاهش پیدا میکنه یا از مقدارش کاسته میشه. اما این انرژی یا آب از جمله انرژی هایی است که تجدید پذیر هست. یک مدت بسیار کم نیاز است که تا دوباره آبی که در پشت بند وجود داره مقدارش زیاد شود و در فصل هایی که دوباره بارندگی میشه و همین بارندگی باعث بلند شدن آب سطح دریاها و ابحار میشه، آب پشت بند هم در نتیجه همین بارندگی ها زیاد میشه. بنابراین به خاطری که دوباره آب در پشت بند زیاد شوه یا در قسمت بند آب دوباره به حد اعظمی خود برسه، یک مدت زمان کم نیاز هست. اما انرژی های تجدید ناپذیر انرژی هایی هستند که به خاطر تولید دوباره، به خاطر ایجاد دوباره و یا به خاطر تجدید دوباره شان به مدت زمان بسیار زیاد نیاز است. میلیون ها سال حتی نیاز هست. انرژی های تجدید ناپذیری که ما امروز استفاده میکنیم به طور مثال زغال سنگ، نفت، گاز، تیل، همه اینها از جمله انرژی های تجدید ناپذیری هستند که از اثر پوسیده شدن، تجزیه شدن، گندیده شدن مواد عضوی حیوانات و موجودات زنده میلیون ها سال پیش ایجاد شده. یعنی زمانی که این موجودات زنده، مواد عضوی میلیون ها سال پیش در طبقات عمیق زمین دفن شدن، تجزیه شدن، پوسیده شدن و انرژی های تجدید ناپذیری که امروز وجود داره مثل نفت، گاز، زغال سنگ اینا ایجاد شده. پس به خاطر تولید شدن دوباره این نوع انرژی ها به میلیون ها سال نیاز است. اگر امروز انرژی های تجدید ناپذیر تمام شود، بدون شک به خاطر تولید دوبارهش به میلیون ها سال نیاز می باشه. بنابراین باید در استفاده از انرژی های تجدید ناپذیر صرفه‌جویی صورت بگیره و بیشتر از انرژی های تجدید پذیر استفاده شود. یعنی انرژی های تجدید پذیر جایگزین انرژی های تجدید ناپذیر شوند که کشور ما افغانستان از جمله کشورهایی است که منابع بیشماری از انرژی های تجدید پذیر داره. از جمله یک کشور آفتابی می باشه، یک کشور می باشه که دارای آبهای فراوان هست، یک کشور می باشه که دارای انرژی بادی می باشه. از باد هم ما میتونیم به انواع مختلفی از انرژی ها دست پیدا کنیم و یا ای که همین انرژی باد را به انواع مختلفی از انرژی ها هم تبدیل کنیم. پس شاگردای عزیز، مسئله که در درس امروز ما وجود داره ای است که تفاوت بین انرژی های تجدید پذیر و تجدید ناپذیر را بفهمیم که چی هست و همین قسم بفهمیم که انرژی آفتاب از جمله کدام نوع انرژی ها می باشه یا کدام منابع انرژی می باشه. انرژی آفتاب از جمله منابع انرژی تجدید پذیر هست، یک منبعی هست که به همیشگی وجود داره و همیشگی وجود داشته و کشور ما هم که کشور آفتابی هست، معمولا فصلهای زیاد یا روزهای زیادی از سال آفتاب وجود داره. بدان از انرژی آفتاب به خاطر تبدیل شدن انرژی آفتاب به انرژی های دیگه مثل انرژی برقی، انرژی حرارتی میشه استفاده کرد. از انرژی آفتاب ما میتونیم به خاطر
تولید کردن برق هم استفاده کنیم با استفاده از دستگاه‌هایی مثل دستگاه‌های سولری که با استفاده از این دستگاه‌ها میشه انرژی آفتاب را به انرژی برقی تبدیل کرد. پس آفتاب بزرگترین منبع انرژی در جهان می باشه. مقدار انرژی که کره زمین از گرفتن آفتاب در 10 روز آفتابی متواتر میتونه بگیره بیشتر از تمام انرژی های حرارتی دیگه یا تمام انرژی های دیگه که وجود داره، مثل زغال سنگ، مثل نفت، مثل گاز، در طول همین مدت می باشه. پس آفتاب بزرگترین منبع انرژی در سطح جهان می باشه، یک منبع تمام نشدنی هست و همین قسم آفتاب هست که یک مثالش که براتون گفتم، اگر در 10 روز متواتر آفتابی اون مقدار انرژی که آفتاب وارد زمین میکنه یا اون مقدار انرژی که زمین از آفتاب میگیره، یا اگر بهتر بگویم انرژی حرارتی که زمین از آفتاب میگیره بیشتر از تمام مقدار انرژی های حرارتی دیگه هستن که در روی کره زمین میتونه وجود داشته باشه. از جمله انرژی های حرارتی مثل انرژی که از نفت به دست میایه، از تیل به دست میایه، از زغال سنگ به دست میایه، بیشتر از همه این انرژی ها می باشه. پس آفتاب بزرگترین منبع انرژی در جهان می باشه و بهتر هست که بجای استفاده بیش از حد از منابع تجدید ناپذیر، از منابع تجدید پذیر و همین قسم از انرژی آفتاب استفاده شود تا از تمام شدن زود هنگام انرژی های تجدید ناپذیر جلوگیری کرده باشیم. شاگردای عزیز، این بود از درس امروز ما. از شما میپرسم که در درس امروز کسی سوالی یا مشکلی نداره؟ استاد یک سوال دارم. فاطمه جان بگو سوالت را. فرق بین انرژی تجدیدپذیر و تجدید ناپذیر در چیست؟ بسیار عالی. فاطمه جان میپرسه که یک بار تفاوت بین انرژی های تجدیدپذیر و تجدید ناپذیر را برش بگویم. فاطمه جان خوب متوجه باش. انرژی های تجدیدپذیر انرژی هایی هستند که به خاطر تولید دوباره، به خاطر تجدید دوبارش به میلیون ها سال نیاز نیست، به مدت زمان کمتری نیاز هست. اما انرژی هایی که به خاطر تولید دوباره شد به میلیون ها سال نیاز باشه و سالهای بسیار زیاد یا سالهای بسیار طویل نیاز باشه، در اون صورت او انرژی های عبارت از انرژی های تجدید ناپذیر می باشه. انرژی های تجدید ناپذیر اگر مثال هایش رو برات بگم، مثل گاز، مثل نفت، تیل، زغال سنگ، انواع مختلفی از انرژی های تجدید ناپذیر هست. اما انرژی تجدید پذیر که در طبیعت وجود داره، مثل انرژی بادی، مثل انرژی که از آب به دست میآید، انرژی که از آفتاب به دست میآید و آفتاب بزرگترین منبع انرژی در جهان می باشه. جواب سوالت رو گرفتی فاطمه جان؟ بله استاد. بسیار عالی. کسی دیگه سوالی یا مشکلی نداره؟ نه خیر استاد. بسیار خوب. شاگردای عزیز، این بود از درس امروز ما. امیدوارم درس امروز را یاد گرفته باشین. من در درس امروز با شما 2 کارخانگی دارم. کارخانگی اولتان است که تفاوت بین انرژی تجدید پذیر و تجدید ناپذیر را در کتابچه هایتان نوشته میکنید و کارخانگی دومتان این هست که نظریه تان را و معلوماتتان را و ایده هایتان را در مورد انرژی آفتاب، کارایی انرژی آفتاب و اهمیت انرژی آفتاب در یک صفحه در کتابچه هایتان به شکل یک مقاله نوشته میکنید. روز بعدی کارخانگیتان را به صنف بیارین. درس ها را از همین شروع از اول کتاب تا جایی که خواندیم تکرار کنید. جایی که براتون سوال ایجاد میشه حتما روز بعدی از ما بپرسید. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.